الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. و اما گنجی که امروز داریم دربارش صحبت میکنیم امر بسیار مهمی است، بلکه شاید کشتی نجات هست، سبب نجات انسان در آخرت و در دنیا و سبب رفعت مکانت اون در دنیا و عزیز شدن در چشم انسانهای دیگر میشود. عملی که باعث میشه شاید از دید مردمان چیز بسیار زیادی انجام نده، ولی همون حدیثی که رسول الله علیه السلام فرمود یک انسانی داره در دنیا ظاهرش اینه که عمل بد انجام میده، ولی در لحظات مرگش اعمالی رو انجام میده که باعث میشه داخل بهشت بره. و بعضی از آدم ها ظاهرشون بعضی از اعمال خوب رو انجام میدن، ولی در لحظات آخری زندگیشون کاری میکنن که کلاً اعمالی رو انجام بدن که مستحق عذاب الهی بشوند و جهنم. امروز که در مورد این گنج مهم صحبت میکنیم، گنجی که بسیار مهمه، سبب صلاح دل انسان و اصلاح شدن قلب او میشود. در مورد اعمال پنهانی یا اعمال خفیی که انسان انجام میدهد بین خودش و خدا، از هر دو طرف خیلی مهم هست. یکی از طرف این که اعمال قلبی و اعمال پنهانی که انسان انجام میده و در گناه و معصیت هست باعث فساد قلب انسان می شود. اگر انسان گناهایی که در پنهانی هست سبب فساد قلبش می شود، اعمال صالحی که از دید بندگان خدا و از دید مردم پنهانه و فقط بین خود انسان و خدا هست سبب اصلاح قلب انسان می شود. به خاطر همین بزرگان همیشه توصیه کرده اند که انسان اعمال پنهانی برای خودش داشته باشه، اعمال خفیی که بتونه اون رو نزد خداوند عزیز کنه و خالص بودن این عمل به خاطر خدا بودنش بسیار ارزشمند و ارزنده است. لذا حتی در قرآن کریم هم توصیه شده است به کسانی که در غیب، یعنی در تنهایی و پنهانی و پنهان از دید دیگران عمل صالح انجام میدن و خشیت و خوف خدا را دارن. ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة و اجر عظیم. کسی که در پنهانی از خداوند تقوا داشته باشد و خشیت و خوف داشته باشه، اونها دارای اجر عظیم و دارای بخششی از طرف خداوند. لهم مغفره، هم مغفرت دارن از طرف خدا، یعنی خداوند گناهان اونها رو میبخشه، و از طرف دیگه دارای اجر بسیار عظیمن. یخشون ربهم بالغیب، کسی نیست میتونه دزدی کنه اما نمیکنه، کسی نیست میتونه بدی کنه اما نمیکنه، در پنهانی خودش خشیت و خوف داره از خداوند و تقوا رو رعایت میکنه، این هم اجر داره هم مغفرت. اما در مورد اعمال صالح پنهانی که در واقع کشتی نجات ما هستند، قایق نجات ما در طوفان تلاطمات و انحرافها و عذابها و بلاها هستند، همین اعمال پنهانی است که اعمال صالح پنهانی که کسی بر اون اطلاع ندارد غیر از انسان و خدایش، که اطلاع دارند بر این و این رو میدونن. ببینیم زبیر بن عوام رضی الله عنه چه میگوید. میگوید که من استطاع ان تكون له خبیئة من عمل صالح فلیفعل. گفت هر کسی که میتونه یک عمل پنهانی، خبیئه یعنی خفی هست، پنهان از دید دیگران، بین خودت و خدا هست، یتیمی رو کفالت کردی به کسی نگو، اگر صدقه میدی به پنهان بده، اگر نماز شب 2 رکعت نماز شب بلند شو در دل شب 2 رکعت نماز بخون که بین خودت و خدا باشه، هیچ جا اسمی از این نیار، پوزی از این نده، حرفی دربارش نزن، بذار بین خودت و خدای خودت باشه. این سبب نجات و سر موفقیت انسان ها هست. حتی بعضی از سلف توصیه کرده اند که اگر انسان بتونه یک عمل خبیئه و پنهانی بین خودش و خدای خودش داشته باشد، حتی همسرش و نزدیکترین کسانی که در زندگیش هستند این رو ندونند، خیلی بهتره، و سلف همین کارو میکردند. ابن مبارک درباره امام مالک حرف بسیار زیبایی میزنه. میگه امام مالک میگه ما رأیت رجلا ارتفع مثل
مالک ابن انس میگه من ندیدم مردی رو ندیدم، کسی رو ندیدم مانند مالک ابن انس اینقدر بزرگ شده باشه و اینقدر در چشم مردم و در دید مردم و در جایگاه اجتماعی و علمیش اینقدر رفعت و قدر یافته باشه. میگه این نه به خاطر ولیس، میگه لیس له کثیر صلات و صیام. میگه امام مالک از جمله اون زهادی نیست که شب و روز، شبها رو همه رو نماز بخونه، روزا رو همه روزه باشه و زهد کرده. نه، نماز و روزش عادی مثل بقیه مردم دیگه است. ولی چی باعث شده که اینقدر بزرگ بشه و داره این درجه عالی بشه؟ میگه الا ان تکون له سریره. میگه چیزی هست که پنهانیه، سریه، بین خودش و خداست. این باعث میشه که این درجه عالی و بزرگ رو یافته باشد و اینقدر جایگاه یافته باشد. امام دار هجر نام گرفته. هر کدوم از این ائمه اربعه رو نگاه کنید و هر کدوم از بزرگان و مشهورین رو نگاه کنید، میبینید اونایی که در دین عزت و کرامت یافته اند، میبینیم پنهانی هست، یه رازی بین خودشون و بین خدای خودشون هست که برای کسی نمیگن. این رو در هیچ جا نمیگن. عمل صالحی رو انجام میده به پنهانی و سعی و تلاشش اینه که به کسی نگه. و شما میدونید که یکی از چیزهایی که توصیه کرده جزو 7 گروهی که در زیر عرش خداوند در سایه عرش هستند در روز قیامت، در حدیث رسول الله علیه السلام میفرماید که 7 گروهن یظلهم الله یوم لا ظل الا ظله. خداوند اونها را در سایه عرش خودش قرار میدهد در اون روزی که هیچ سایه‌ای نیست، در روز حشر. یکی از اونها رو براتون میگم. میفرماید کسی که صدقه‌ای رو به پنهانی میدهد که اینقدر اون رو پنهان میکنه که دست چپش راست صدقه میده، دست چپ نمیدونه. یعنی از دست راست صدقه میده و دست چپش خبر نداره از اون. یعنی منظور اینه که این کنایه از پنهانکاری و این که صدقه‌شو میده نه برای شهرت، نه برای ریاس، نه برای سمعه، نه برای هیچ کسی نیست، فقط خودش و خدای خود. میگه این روز قیامت در زیر عرشه، سایه عرش، هیچ کسی سایه‌ای وجود نداره در اون راه. در صحرای محشر همه غرق در عرق خودشون هستند و آفتاب اینقدر نزدیک به انسانه که خیلی ها رو غرق کرده، در عرق خودشون تا گردنشون غرق شدن. اما عده‌ای در خنکایی یک سایه بسیار خنک و مطبوع و خوب دارن به خوشی میگذرونن. اینها یکیشون همینه که یک سری داره، یه اعمال پنهانی داره. از ابن مبارک پرسیده شد درباره ابراهیم ادهم، فقال له فضل فی نفسه صاحب سرائر. ببین میگه مردیه که داره فضل در ذات خود، ولی کسی است که داره سرائره. سرائر یعنی اعمال سری و پنهانی داره و رازی و حکایتی بین خودش و خدای بزرگ هست که کسی به اون اطلاع پیدا نمیکنه. یا صدقه پنهانی میده، یا نماز شب میخونه، یا ذکر و تسبیحات خاصی داره، اعمال خیری داره که اون رو پنهان کرده از دیده همه. گاه وقتی این عمل خیر گرچه جزو عبادات این گونه نیست، ولی پنهان کردن عیب دیگرانه. سر دیگران رو میدانه ولی به کسی نمیگه، چشم پوشی میکنه از همه سرها. عیب همسرش، فرزندش، دیگران رو میدونه اما خودش رو به غفلت میزنه. به خاطر خدا دیگران رو پنهان میکنه، یعنی عیب دیگران رو میپوشانه و خداوندم این گونه جایگاه بهش داده و عزیز و محبوب شده در نزد خداوند. اعمال سری که در واقع یک ترجمه حقیقی از عبودیت و بندگیه. اون کسی که واقعا ادعا میکنه میگه ایاک نعبد و ایاک نستعین، چگونه ترجمه میشه به فعل؟ فعل انسان به وسیله این عمل سریش که ترجمه میشه و ثابت میکنه که فقط خدا رو میپرستم و کارهایی رو انجام میدم که دیگران نفهمند. اگه از اعمال سری نداری، اگه اعمال پنهانی و خفی نداری بین خودت و خدا، بدون که ضرر کردی و سعی کن که اعمالتو بپوشونی تا جایی که امکان داره و ضرورت اقتضا نکرده به کسی نگو. کار خیرت رو انجام بده بدون هیچ چشم داشتی، بدون مدح و ذمی، و کار خیرت رو انجام بده. میگه چرا؟ چون که بنده انسان
دو تا عبودیت داره، یکی عبودیت باطنیه، دیگری عبودیت ظاهریه. ما هر کدوم از ما وقتی خدا رو بندگی میکنیم یک عبادت باطنی میکنیم، در دلمون هست، پنهانه، و یک عبادت ظاهر. عبادت ظاهری ما نمازهای جماعتمون است که میخونیم و زکاتی است که به دیگران میدیم شاید دیگران بفهمند، و حجی است که میرویم و جهادی است که میکنیم و بقیه اعمالی که ظاهر است، این اعمال ظاهریه. اما اعمال پنهانی زیادی وجود داره که اعمال باطنی و درونیه که اونها هم خودشون دو دستن. یکیشون در اصل ظاهره ولی ما اون رو میپوشونیم، مثل اینکه به پنهانی صدقه بدید، در دل شب بلند شید کسی نفهمه نماز بخونید، روزهای رو روزه بگیرید ولی به کسی نگید و کسی نفهمه، اونو پنهان کنید. این در اصل ظاهرن ولی ما اونو پنهان کردیم. یک اعمال پنهانی دیگری وجود داره که اعمال داخلی و درونی ما هستند و اون هم عبارت از اعمال خوب یا بدن، اعمال قلبی که میتونه خوب باشه یا بد باشه. محبت خدا و رسول خدا اعمال قلبیه، تقوا اعمال قلبیه، محبت برای دیگران اعمال قلبیه، و از طرف مقابلش هم بغض و کینه و حقد و حسد باز هم از اعمال قلبی بده، از سیئات قلبیه. پس انسان به وسیله اعمال باطنی است. میفرماید که اون چیزی که انسان رو به خدا نزدیک میکنه اعمال قلبیه. در اینجا میفرماید که حقیقت العبودیة الباطنية لا يقربه إلى ربه ولا يوجب له الثواب وقبول العمل فإن المقصود امتحان القلوب و ابتلاء السرائر. خداوند میخواد که دل انسان رو امتحان کنه. آیا خالصانه برای خدا انجام میدی یا ریا میکنی؟ در دل مشخص میشه که چقدر خالصی. در واقع اگر ما بخوایم یک حرف کوتاه بزنیم اینه که روح عمل صالح در قلبه. اعمال قلبی و اعمال باطنی و پنهانی روح عمل است. اعمال صالح ما یه ظاهر داره یه باطن داره. ظاهرشونه که مردم میبینن، باطنشونه که در دل ماست. در دلمون وقتی که نماز میخونیم چیکار میکنیم؟ چه اتفاقی میفته بین ما و بین خدا؟ اونه که اساس عبودیت و بندگیه. اگر انسان این کار رو بکنه خیلی مهمه. یک نقطه این رو بدونیم که از جمله بزرگترین اعمال انسان اعمال پنهانیه و ثمرات بسیار فراوان و نتایج بسیار زیادی میده که ما خداوند رو اون گونه که هست بپرستیم و دوست داشته باشیم و پنهانی بین خودمون و خدا اعمالی رو داشته باشیم که کسی بر اون اطلاع پیدا نکنه. خیلی عبادات هستند. ببینید از جمله عباداتی که سریاً مناجات بین خودت و خدا هست. در تنهایی‌هات آیا چگونه با خداوند حرف میزنی؟ چگونه مناجات میکنی؟ و چگونه در پنهانیت گریه میکنی، خشوع داری، خضوع داری؟ و خداوند عده‌ای رو ستوده که میفرماید کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون و بالاسحار هم یستغفرون. اونهایی که محبوب خدا هستند، متقی هستند، کسانی هستند که کمی از شب رو میخوابند و سپس بلند میشن و در وقت سحر مشغول استغفارن. حتی نه تنها در وقت سحر هم که نیست، شما در هر وقتی در تنهایی‌هات چگونه با خداوند راز و نیاز میکنی و چگونه خدا رو میستایی؟ این خیلی مهمه. بعضی از ماها هیچ وقت خدا رو نمیستاییم، ستایش نمیکنیم خدا رو. فقط هر وقتی که خواستیم دست بلند میکنیم یا گله میکنیم یا طلب میکنیم، چیزی رو از خدا میخوایم. خوبه اینم، ولی آیا شده با خداوند راز و نیاز کنی و خداوند رو بستایی و وقتی که در مورد مخلوقاتش فکر میکنی اون رو ستایش کنی؟ و این خیلی مهمه که وقتی که داری خدا رو ستایش میکنی دلت در خلوت خودت به حرکت بیفته، یا به شوق و محبت خداوند بیشتر بشه، یا خضوع و خشوعت بیشتر بشه، یا از چشمات قطره‌های اشکی بریزه به خاطر محبت خداوند یا از خوف و خشیت الهی. کدومی که از اینها هست؟ و اگر این رو در خودت دیدی ببین خیلی خوبه. موضوع دوم صدقه پنهانی هست. کسی که صدقه میدهد
در پنهان صدقه میدهد جزو کسانی است که در سایه عرش خداست. من این رو بهتون گفتم، این گنج بزرگترین گنجیه که ما میتونیم در دنیا داشته باشیم، یک گنج پنهان عظیم در روزی که هیچ سایه‌ای نیست، ولی یه عده‌ای در سایه هستند. سایه چی؟ سایه عرش خداوند، سایه‌ای که خداوند اختصاص داده به این دسته. یکیشون اونایی هستن که به پنهانی صدقه میدن. سعی کن از اونها باشی و این سر بین خودت و خدا باشه، به هیچ کس نگو، حتی همسرت، حتی فرزندات، حتی پدر و مادرت. یه امر پنهانی بین خودت و خدا، این رو پنهان کن و این کار رو بکن. و از جمله عبادت هایی که بسیار پنهانی هست عبادت اخلاصه، یعنی هر چی رو انجام میدی برات مهم نباشه دیگران چیکار میکنن، فقط خداوند در مد نظرت باشه. ببینید ابو سلیمان دارانی چه میگوید؟ میگوید لما سئل عن اقرب احوال العبد من الله، سوال شد از ایشون، گفتن که چه وقتی انسان خیلی به خدا نزدیکه؟ گفت که ان یطلع علی قلبک و انت لا ترید من الدنیا والآخرة الا هو. گفت که اینه که خداوند بر دل تو که آگاهه، تو غیر خدا رو نه در دنیا نه در آخرت نخواهی، هدفت غیر خدا نباشه، غیر خدا رو خواهان نباشی، اینه که حتی از آخرت هم خدا رو بخوای، از دنیا هم خدا رو طلب کنی و محبت خدا، اطاعت از خدا. چون اساس همه سرهای پنهان انسان اون چیزی است که در قلب انسان اتفاق میفته و اینه که کجا پیش میاد. میگه یطلع، یعنی کراهیتک لاطلاع الناس علیه، دوست نداشته باشی مردم بفهمن. اگه دوست داشتی مردم بدونن، به کنایه، به چپ، به راست، خلاصه به اشاره های مختلف بیان کنی که بذار مردم بفهمن من دارم مثلا 10 تا یتیم رو کفالت کردم. اگه چنین چیزیه دوست داری دیگران بدونن، بدون که کارت خوب نیست، باید نخوای کسی بدونه و از ته دل دوست نداشته باشی، به شدت اون رو پنهان کنی و نخوای کسی بفهمه، فقط بخوای خداوند بدونه که به خاطر خودش انجام دادی. ببینید بعضی از سلف میگن که ثلاث من اعلام صدق، میگه 3 چیز نشانه راستگوییه. میگه ملازمت الصادقین، این که با انسانهای راستگو همراه باشی، و السکون عند نظر المنفوسین، و اینکه هر وقتی کسی داره به تو نگاه میکنه تو آرامش خودت داشته باشی، و وجدان الکراهة لاطلاع الخلق علی السرائر، و اینه که در دلت بدت بیاد از این که مردم بدونن تو چه اعمال خوبی رو در پنهانی انجام میدی، اینا رو بدونن. اینها همه مهمه و از مهمترین اون اسباب دخول بهشت اعمال پنهانی انسان هست. به انتهای برنامه رسیدیم. امیدوارم همه شما اعمال پنهانی برای خودتون انتخاب کنید و به کسی نگید. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار شما. صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.